تظاهرات از این نوع از خشم شمار زیادی از پاکستانی ها در برابر ایالات متحده نمایندگی می کند. تازه ترین واقعه که به خشم عمومی در پاکستان منجر شد، در ماه نوامبر بمباران اشتباه یک گزمه اردوی پاکستان از سوی قوای ایالات متحده مستقر در افغانستان بود. 24 عسکر پاکستانی در این واقعه کشته شدند و جنرال اشفاق کیانی، لوی درستیز آن کشور، به شهر پیشاور برای شرکت در مراسم تدفین رفت. این تاجرم هوایی حمله ایالات متحده بر محل اختفای اسامه بن لادن در نزدیکی اسلام آباد و اتهامات قتل علیه یک قراردادی سیایه در لاهور باعث ایجاد تنش در روابط میان ایالات متحده و پاکستان گردید. برای یک مدت پاکستان راه مهم انتقال اکمالات را در خاکش بر روی ایالات متحده و قوای بین المللی در افغانستان بست. ماتیو نلسن از پوانتون لندن میگوید که دیگر این روابط مانند گذشته نزدیک نخواهد بود. کلماتی که برای تشریح روابط میان ایالات متحده و پاکستان استفاده شده است، کلمات مانند متحد و همکاری با ثبات نمی باشد. کلمات مانند روابط تکتیکی روی علایق مشترک برای کوتاه مدت می باشد. این روش تازه این موضوع را به رسمیت خواهد شناخت که علایق پاکستان به آسانی با علایق ایالات متحده مطابقت نخواهد داشت. این موضوع در این ماه زمانی که آصف علی زرداری رئیس جمهور پاکستان میزبان محمود احمدی نژاد رئیس جمهور ایران در یک نشست با حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان بود، مشهود بود. ایالات متحده انتظار می‌رود که این نشست را با بازدیدی از اسلام آباد از جانب جنرال جیمز ماتس، قمندان اردوی ایالات متحده که مسئول آسیای جنوبی و مرکزی است، تلافی کند. معتقد نیستم که کمبود علاقه در بخش او برای ما در روش‌های همکاری که می‌تواند عبور و مرور تندروان را در امتداد سرحدات کنترل کند وجود داشته باشد. و همچنین در بخش کاهش شرایط که ممکن به واقعات تراژیک مانند 26 ماه نوامبر بیانجامد، در بخش تکتیکی تمایل به سمت همکاری است. آنچه ما باید انجام دهیم این است که تمایل و همکاری را در سطح استراتژیکی نیز تجدید کنیم. ماتیو نلسن میگوید که این باید اولویت ارشد ایالات متحده در آن منطقه باشد. ثبات در پاکستان شاید یکی از مهمترین علایق استراتژیکی ایالات متحده در تمام منطقه باشد. افغانستان مهم است. پاکستان مهمتر. نلسن و دیگر متخصصان میگویند که برای بهبود روابط با پاکستان ایالات متحده باید راهی را برای کاهش خشم عامه بیابد. ولی موضوع با عملکرد تعدادی از سیاستمداران و رهبران مذهبی مشکل می‌گردد که خشم را ترویج می‌کنند، در حالی که آنها برای انتخابات پارلمانی در طول امسال آمادگی می‌گیرند. دینا روزبه، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.